در قلب ایتالیای باستان جمهوری روم از خاکستر 300 سال پادشاهی برخاست. رومی‌ها با احساس افتخار و وظیفه شدید تحت آرمانی نوین از آزادی و حکومت مشترک متحد شدند. از شهر کوچیک خودشون بر کرانه رود تایبر سفری بی امان آغاز کردند و با ایجاد اتحادها و در هم شکستن دشمنانشون پیش رفتند. لژیون‌هاشون با انضباطی بی‌نظیر در سرزمین‌های دوردست گام برداشت و قانون و نظم رومی رو برقرار کرد. جمهوری روم به نمادی از استقامت و دژی از قدرت تبدیل شد که سراسر مدیترانه رو به احترام و هراس واداشت. این دومین قسمت تاریخ رومه. اگر قسمت اول رو ندیدید همین حالا این ویدیو رو همینجا متوقف کنید و از قسمت اول شروع کنید. در قسمت قبل افسانه تأسیس شهر روم توسط رومولوس در سال 753 قبل از میلاد رو و همینطور داستان 7 پادشاهی و سقوط پادشاه هفتم رو تعریف کردم. در این قسمت با هم ببینیم جمهوری روم چطور ظهور کرد و چطور شد که تا پایان این دوره سیطره سرزمین‌های اونها از اسپانیا و پرتغال در غرب تا سوریه و فرات در شرق و از فرانسه و جنوب بریتانیا در شمال تا شمال آفریقا و مصر در جنوب گسترش پیدا کرد. انگار که مدیترانه‌ای که حالا 21 کشور در اطراف اون هستن شده بود یک دریاچه رومی. بریم ببینیم چی شد که همچی شد. بعد از تبعید پادشاه هفتم لوسیوس تارکوینیوس، سنا به طور کلی موقعیت پادشاه رو لغو کرد و کلاتینوس و بروتوس به عنوان رهبران روم انتخاب شدند. اونها میتونستن تصمیمات همدیگر رو وتو بکنن و فقط مدت 1 سال میتونستن توی اون مقام بمونن. در واقع اونا کنسول بودن. بعد از اتمام این دوره 1 ساله اگر در طول دوران رهبریشون از قدرتشون سوء استفاده کرده بودن حتما تحت پیگرد قرار می گرفتند و با وجود اینکه اینا بالاترین مقام رو در روم داشتن هرگز پادشاه محسوب نمی شدن، بلکه همونطور که گفتم فقط کنسول بودن. همه رومی ها توافق کرده بودند که دیگه هرگز اجازه ندن که یک پادشاه دوباره به اونها حکومت بکنه. این پایان پادشاهی روم و تولد جمهوری روم بود. اکثر منابع تاریخی در مورد آغاز جمهوری روم در سال 509 پیش از میلاد توافق نظر دارند. با افول پادشاهی روم، اتروسک‌ها که قدرت روم رو کم دیدند از شمال تلاش کردند تا شهرهای خودشون رو پس بگیرن. یکم راجع به این اتروسکی ها بیشتر بگم. اتروسکی ها یا اتروسکنز مردمانی باستانی بودند که در ناحیه‌ای از ایتالیا به نام اترووریا که امروزه میشه توسکانی، لاتزیو و اومبریا زندگی می‌کردند. اونها از حدود قرن 8 قبل از میلاد تا حدود قرن 3 قبل از میلاد به عنوان یکی از تمدن‌های برجسته ایتالیا شناخته می‌شدند و در اوج زمان خودشون فرهنگی پیشرفته و تاثیرگذار در نواحی مرکزی و شمال ایتالیا ایجاد کردند. اتروسکی ها از نظر فرهنگی و تمدنی هم بسیار پیشرفته بودند و تأثیر زیادی روی تمدن روم باستان داشتند. اونها در زمینه‌های معماری، هنر، دین و همینطور سیستم‌های حکومتی تونستند تأثیرات مهمی بر رومی ها بگذارن. حتی بعضی از پادشاه‌های اولیه روم هم اتروسکی بودند. توی قسمت 1 تعریف کردم.
معماری و هنر اتروسکی ها شامل مقبره های بزرگ، دیوارنگاره های زیبا و مجسمه های سفالی و برنزی و معابد بزرگ بود. اونها همینطور شبکه‌ای از شهرهای مستقل داشتند که با همدیگه همپیمان بودند و توسط یک اشراف سالاری اداره می شدند. زبان اتروسکی همچنان به عنوان یک معمای تاریخی باقی مونده، چون که با این وجود که کتیبه های زیادی از اونها به جا مونده، هنوز به طور کامل این کتیبه ها رمزگشایی نشدن. با اینکه الفبای اونها گفتم توی بخش 1 که الفباشون یونانی بود، ولی زبان اونها متفاوت بود و غیر هند اروپایی بود و لاتین نبود و همچنان یک رمزه. اتروسکی ها در طول زمان با رومیان وارد رقابت و درگیری شدند و سرانجام رومی ها تونستن بر اونها غلبه بکنن و فرهنگ و تمدن اونها رو در خودشون جذب بکنن. این کار بسیار مهمی بود که رومی ها انجام میدادند. همونطور که گفتم، اتروسکی ها وقتی دیدن که پادشاهی روم سقوط کرده، فرصت رو مغتنم دونستند و شهرهای خودشون رو اومدن پس بگیرن. رومی ها برای مقابله با این حملات اولین دیکتاتور خودشون که لارکیوس نام داشت رو منصوب کردن. دیکتاتور در روم باستان معنای متفاوتی از مفهوم امروزی اون داشت و فحش نبود. این یک مقام قانونی بود و فرد موقتاً برای شرایط اضطراری و بحرانی به مدت 6 ماه یا کمتر منصوب میشد و قدرت کامل اجرایی و نظامی رو در اختیار داشت تا بحران رو مدیریت بکنه. اما بعد از پایان این دوره 6 ماهه یا رفع بحران، موظف بود از قدرت کناره گیری بکنه. دیکتاتور در روم باستان همواره تحت نظارت قانون بود و هدف اصلی اون بازگرداندن ثبات به دولت بود، نه به دست آوردن قدرت مطلق و همیشگی. اگر دیکتاتوری جرأت میکرد و قصد این کار رو پیدا میکرد که قدرت رو برای خودش حفظ بکنه، مردم اجازه داشتن که به خدمتش برسن و اون رو ترور میکردن. برای همینم چندین قرن هیچ دیکتاتوری به خودش اجازه نداد که چنین کاری رو انجام بده. اون آخرین پادشاه روم رو که یادتونه اسمش تارکوینیوس بود و گفتم که اتروسکی هم بود دیگه. اون با پادشاه اتروسک ها همدست شد که بره تاج و تختش رو پس بگیره از رومی ها و همین که اتروسک ها بیان و شهرهاشون رو از رومی ها پس بگیرن. با اینکه اینا روم رو محاصره هم کردند، ولی با مقاومت شدید رومی ها مواجه شدند. یه افسانه خیلی معروفی هم رومی ها دارن درباره دفاع قهرمانانه یک سرباز رومی به نام هوراتیوس که با 2 سرباز دیگه در آستانه پلی که اتروسکی ها میخواستن ازش رد بشن تا برن روم رو فتح بکنن ایستاد و جلوی اونها رو گرفت تا بقیه رومی ها پل رو خراب کردند و به این دلیل بود که مهاجمان نتونن وارد شهر بشن دیگه. وقتی که پل تقریبا خراب شد، هوراتیوس به 2 همراهش دستور داد که برگردین عقب و خودش به تنهایی در برابر ارتش اتروسکی ها باقی موند و تا آخرین لحظه جنگید. وقتی پل کاملا خراب شد، هوراتیوس شیرجه زد در رود تایبر و شنا کرد به سمت شهر روم. این افسانه یکی از معروفترین و مهمترین داستانهای تاریخ رومه و بارها در آثار ادبی و تاریخی تکرار شده. رومی ها در این جنگ پیروز شدند و سرزمین هاشون رو بیشتر از قبل هم حتی گسترش دادند و نفوذ اتروسکی ها هم خیلی خیلی کم شد. اتروسکی ها از سمت شمال مناطق خودشون هم با گال ها درگیر بودند. حالا سوال اینجا پیش میاد که این گال ها کی بودند؟ گال ها یکی از اقوام باستانی و بخشی از گروه های سلتیک بودند که در منطقه وسیعی از اروپای غربی زندگی می‌کردند. سرزمینشون گالیا بود
گالیا اسم سرزمین اونها بود که شامل فرانسه، بلژیک، سوئیس و بخشایی از آلمان و قسمت‌های شمالی ایتالیا در نقشه امروزی دنیا منطبقه. حالا بازم سوال پیش میاد که اصلا سلت ها کی بودند؟ سلت ها بخشی از اقوام هند اروپایی بودند که از حدود 1200 سال قبل از میلاد در مناطق وسیعی از اروپای غربی و مرکزی به صورت قبیله‌ای و پراکنده زندگی می‌کردند. گال ها از شمال و رومی ها از جنوب اونقدر پیشروی کردند که اتروسکن ها شهرهای کمی از جمله ویی و کولزیوم براشون باقی مونده بود. بعد از شکست دادن اتروسکا اصلا قبایل گال اومدن چند تا شهر مثل میلان و ورونا و اینا رو در اون مناطق تأسیس کردند. اما بشنویم از روم. روم از یک دولت شهر کوچیک تبدیل به قدرت منطقه‌ای شد، در حالی که هم درگیری در خارج از روم در جریان بود و همین که روم دچار مشکلات داخلی شد. یه سری درگیری پیش اومد بین طبقات جامعه که بهش میگفتن کشمکش بین طبقات که از حدود سال 500 تا 287 قبل از میلاد به طول کشید. مالکان، ثروتمندان و اشرافزادگان و اینها بهشون میگفتن پاتریسیان و از نوادگان سناتورهای دوران پادشاهی روم بودند. بقیه شهروندا که افراد عادی بودن بهشون میگفتن پلبیان. خب معلومه جمعیت پلبیان ها خیلی زیاد بود ولی خیلی فقیر بودند، نه زمین داشتن نه ثروت داشتن و عملاً انگار که به حساب نمی اومدن و اگر حتی یک قدم اشتباه برمی داشتن برده می شدن. اینجوری که پلبی هایی که توی زمانهای مثلا سخت مثل قحطی و اینها یا جنگ و اینها می رفتن از پاتریسیان ها وام می گرفتن، خب چیزی نداشتن که به عنوان وثیقه بذارن، خودشون رو به عنوان وثیقه می گذاشتن و اگر نمی تونستن وام رو باز پرداخت بکنن برده می شدن. این وضعیت در حدود سال 495 قبل از میلاد به اوج خودش رسید، زمانی که یک سرباز پیر وارد رومن فروم شد و داستان خودش رو تعریف کرد. اون گفت که چطور بدهکار شد و به بردگی افتاد. این داستان برای پلبیان ها که از زبان یک کهنه سرباز شنیده بودند خیلی ناامید کننده بود. به هر حال اون سرباز برای افتخار روم جنگیده بود و پلبی ها دیدن که قدرتشون زیاد نیست اما تعدادشون زیاده. بنابراین بهترین استراتژی این بودش که اعتصاب بکنن. پلبی ها اکثریت ارتش روم رو تشکیل میدادن و روم اون موقع در حال جنگ با چند تا قبیله ایتالیایی دور و بر خودش بود. اینها اومدن اعتصاب کردن، گفتن ما نمی جنگیم و رفتن در کوه مقدس بست نشستن. این اتفاق بسیار کم سابقه بود و سنا وحشت کرد و اومد که به پلبی ها پیشنهاد کرد که بیایید شماها یک نهاد جدید داشته باشید به نام تریبون پلبی و میتونید از این طریق هم در حکومت سهیم باشید و هم که صدایی داشته باشید، نماینده‌تون میاد حرف میزنه و اینها. این نهاد جدید یه مانعی شد در برابر سوء استفاده های پاتریسیان ها. خب اونا یعنی پلبیان ها تونستن دیگه هر قانونی که به نفعشون نبود رو وتو بکنن و سنا هم اومد گفتش که این نهاد اصلا مقدسه و هیچ کس حق دست درازی بهش رو نداره. با این حال در طول چندین دهه بعد کشمکش قدرت بین کنسول ها، سنا و تریبون به طور منصفانه متعادل باقی موند و یک قانوننامه عادلانه هم تنظیم کردند. در سال 451 قبل از میلاد 10 تا قانونگذار اومدن نشستن و قانوننامه جدید روم رو نوشتن. این قوانین روی چوب نوشته شد و در میدان روم برای عموم به نمایش گذاشته شد. اینها قوانین 12 گانه‌ای بودند که اساس حقوق روم رو تشکیل میدادند. اگرچه که این قوانین به دلیل اعتصاب پلبی ها تدوین شده بود، اما همچنان قوانین نامطلوبی برای اونها تو این قوانین بود. مثلا قانون 11 ازدواج
افراد با طبقات پایین تر از خودشون رو ممنوع میکرد و خب تبعیض‌آمیز بود دیگه. وقتی که تنش‌های داخلی شهر روم فروکش کرد، رومی‌ها تونستن به مشکلات خارجی خودشون بپردازن و اون چیزی نبود غیر از گسترش سیطره سرزمین‌هاشون. هدف بعدی شهر وی بود. این شهر فقط 16 کیلومتر با روم فاصله داشت. چقدر روم کوچیک بوده اون موقع. و اون طرف رود تایبر این قرار داشتش. وی یکی از ثروتمندترین شهرهای اتروسکی ها بود. اون زمان متحدین اتروسکی ها در حال مبارزه با قبایل گال توی شمال بودند و رومی ها فکر کردن که با محاصره وی میتونن شهر رو سریع تصرف کنند. اما این جمهوری اولیه روم هنوز به یک قدرت نظامی بزرگ تبدیل نشده بود و تجهیزات لازم برای محاصره و یک حمله سریع رو نداشت. محاصره به طور پراکنده ادامه داشت تا سال 396 قبل از میلاد که رومی ها یک تونل به داخل شهر حفر کردند و اتروسکی ها رو غافلگیر کردند و تونستن شهر رو تصرف بکنن. اما این محاصره طولانی رومی ها رو به شدت ضعیف کرده بود. به گفته لیوی در یک زمان نامناسب یکی دیگه از شهرهای اتروسکی در شمال به نام کولوزیوم از رومی ها درخواست کمک کرد در برابر حمله گال ها. ارتش روم خسته بود. برای همین هم تصمیم گرفتند ماجرا رو به روش دیپلماتیک فیصله بدند. سفرایی فرستادن برای صلح و مذاکرات صلح به مشاجرات کشیده شد و در سال 387 قبل از میلاد گالها به رهبری برونوس به سمت روم حرکت کردند و به تایبر رسیدند. ارتش خسته روم در انتظار اونها بود، اما تعدادشون انقدر کم بود که برونوس فکر کرد رومی ها دارن آماده میشن تازه برای کمین کردن. اما بعد از اینکه فهمید که این اند کمین رومی ها همین هست، دستور حمله داد و اتحاد قبایل گالی ارتش روم رو به کلی نابود کرد. بازمانده های اونها تلاش کردند که از رود تایبر بگذرن، اما یا غرق شدن یا در جریان فرار کشته شدن و بعد هم برونوس به سمت خود روم حرکت کرد و گالها 7 ماه شهر رو اشغال کردند. این آخرین باری بود که روم تا 800 سال دیگه توسط خارجی ها اشغال شد. اینجا میتونست پایان روم باشه و ما هرگز نام این شهر رو دیگه نشنویم. اما روم توسط یک متحد غیر منتظره نجات پیدا کرد. طاعون زد به اردوگاه‌های گال‌ها و اونقدر از اونها کشت که حتی نتونستن جنازه ها رو دفن کنن. اینجوری شد که پیشنهاد صلح رومی‌ها رو قبول کردند و راضی شدند که در ازای دریافت 453 کیلو طلا شهر رو ترک بکنن. ترازوهای گال‌ها خراب بود. البته داشتن زیر و رو می‌کشیدن و وقتی که رومی‌ها بهشون اعتراض کردن که آقا شما دارید تقلب می‌کنین، برونوس پر رو برداشت شمشیرش هم انداخت روی ترازو و تعادل ترازو رو بیشتر به هم زد. مورخان رومی میگن همین لحظه مارکوس فریوس کامیلیوس، چقدر اسم اینا سخته، که یک ژنرال و دیکتاتور معروف رومی بود، از یه نبرد دیگه برگشت و وارد میدان شد. بزن و بکش شروع شد و کامیلیوس گالها رو شکست داد و اونها رو از شهر بیرون کرد. درسته که گالها رفتند، ولی چیزی که از روم موند غیر از ویرانه نبود. گالها روم رو ترک کرده بودند، اما روم ویرانه شده بود. روم چیز ویژه‌ای نبود، فقط یک سکونتگاه لاتین بود مثل بقیه شهرهای شبه جزیره ایتالیا، اما مردمانی داشت با انگیزه و بلند پرواز و در آرزوی گسترش سرزمینشون. اونها شهر رو دوباره ساختن، بزرگتر و بهتر از همیشه، با اراده‌ای قوی‌تر. دیگه تنها ایتالیا تو دید رومی‌ها نبود، بلکه اروپا در افق دید اونها قرار داشت.
اونها نمیدونستن چه آینده‌ای در انتظارشونه، ولی انگیزه بالا و آرزوهای بزرگشون بهشون نیروی پیروزی توی هر مبارزه‌ای رو میداد و همین کافی بود. در واقع سقوط روم هرگز اون رو نابود نکرد، بلکه روم رو دوباره ساخت. با این حال این رویداد به عنوان تولد دوباره برای روم تلقی شد و کامیلیوس به عنوان بنیانگذار دوم شهر روم در تاریخ ماندگار شد. رومی ها هنوز خاطره تلخ حمله گالها از یادشون نرفته بود، ولی باز تصمیم گرفتن برای محافظت از مرزهاشون قلمروشون رو گسترش بدن. گسترش مرزی خودش دوباره نیاز به محافظت بیشتر داره. هرچی مرزهای بیشتری داشته باشی نیاز بیشتری به دفاع و گسترش دوباره داری دیگه. این لوپ روندی بود که توی سالهای بعدی به طور مکرر در تاریخ روم تکرار شد و آغاز فتح و فتوحات رومی ها و نقطه ابتدایی این مسیر دقیقاً از همین زمان و همین جا بود. رومی ها با قبایل لاتینی که در اطراف روم زندگی می کردن اوکی بودن و خیلی مشکلی نداشتن. اول اینکه خیلی این قبیله ها اذیت و آزاری نداشتن براشون و تحت نفوذ رومی ها بودن و بعد هم که اصلا با همدیگه پیمان صلح امضا کرده بودن. از سمت جنوب تا رود لیری اوکی و راضی بودن، اما اون طرف رود لیری مردمانی زندگی می‌کردند به اسم سامنایت. اینا از اقوام لاتین نبودند و به زبان اوسکانی صحبت می‌کردند. زبان اوسکانی یکی از زبان‌های ایتالیایی باستان بود. سامنایت ها مردمانی خرافاتی بودند ولی بسیار ماهر توی کشاورزی و بسیار چیره دست در دامپروری بودند و توی مناطق کوهستانی و مرکزی ایتالیا ساکن بودند. محیط کوهستانی اونها رو سرسخت و مقاوم کرده بود. ارتش بسیار قوی و منظمی هم داشتند. رومی ها در مدت 50 سال چندین بار با سامنایت ها جنگیدند. جنگ اول با سامنایت ها شروع شد. در طول جنگ اول رومی ها در چند نبرد مهم پیروز شدند. با این حال طرفین در نهایت به این نتیجه رسیدند که یک معاهده صلح با هم دیگه ببندند. رومی ها موفق شدند کامپانیا و شهر کاپوا رو تحت نفوذ خودشون در بیارن، اما سامنایت ها همچنان به عنوان یک نیروی مستقل قدرتمند توی مناطق کوهستانی باقی مونده بودن و جنگ به طور کامل باعث از بین رفتن قدرت اونها نشده بود. هنوز جنگ اول با سامنایت ها تمام نشده بود که قبایل لاتین اطراف روم پیمان صلحشون رو شکستن و علیه روم شورش کردند. لاتین ها به شدت و با تمام توان مبارزه کردند. با این حال در سال 338 قبل از میلاد رومی ها تونستند لاتین ها رو شکست بدن و اتحادیه لاتین ها رو منحل بکنن. بعد از این پیروزی رومی ها حقوق اقتصادی و تجاری شهرهای لاتین رو که علیه روم شورش کرده بودن ازشون گرفتن و به مردم این شهرها شهروندی روم بدون حق رأی دادن. یعنی اونها بعد تمام وظایف شهروندی مثل خدمت سربازی و اینها رو انجام میدادن، اما حق شرکت در انتخابات و تصمیم گیری های سیاسی رو نداشتند. خب این هم به این منوال گذشت. دومین جنگ سامنایت 22 سال طول کشید. در طول این جنگ طولانی چندین بار آتش بس اعلام کردند. بعد دوباره جنگ می‌کردند، دوباره آتش بس اعلام می‌کردند. یه بار رومی ها پیروز می‌شدند، یه بار سامنایت ها برنده می‌شدند. خلاصه روند جنگ فرسایشی شده بود. مشهورترین رویداد این جنگ نبردی بود که در سال 331 قبل از میلاد اتفاق افتاد.
سمنایت ها تعدادی از سربازان خودشون رو به شکل چوپان های عادی در اطراف اردوگاه های رومی فرستادن. این چوپان نماها شایعه‌ای پخش کردن مبنی بر اینکه سمنایت ها قراره به شهر کاپوا حمله کنند. رومی ها سراسیمه و با عجله به سوی کاپوا حرکت کردند، اما خبر نداشتن که توی مسیر دچار کمین سمنایت ها میشن. نیروهای رومی محاصره شدند و در نهایت مجبور به تسلیم شدند. ژنرال سمنایتی با شرایطی روبرو شد که باید یک تصمیم سرنوشت ساز می گرفت. یا باید رومیای شکست خورده رو آزاد بکنه، یا اینکه و با اونها پیمان صلح برقرار بکنه، یا اینکه اونها رو نابود بکنه و تهدید روم رو برای همیشه از بین ببره. اما ژنرال سمنایتی یه تصمیم دیگه ای گرفت. یک راه میانی انتخاب کرد، تصمیم گرفت رومی ها رو آزاد بکنه، اما قبل از اینکه اونها رو آزاد کنه وادارشون کرد که از زیر یوغ عبور بکنن، اقدامی که در ایتالیا به عنوان نمادی از تحقیر شناخته میشه. این حرکت رومی ها رو از نظر روحی خرد و داغون کرد، جوری که این تحقیر یادشون نرفت. حالا یوغ یعنی چی؟ یوغ یه وسیله چوبیه که گردن حیوانای بارکش مثل خر و گاو و اینا بسته میشه تا اینکه اونها بتونن وسیله های مثلا نقلیه یا اینکه ابزار کشاورزی و اینا رو بکشند. در زمینه نظامی و تاریخی زیر یوغ رفتن یک سنت تحقیرآمیز بود که در دوران باستان به ویژه در ایتالیا برای نشان دادن شکست و تسلیم یک دشمن به کار می رفت. عبور ارتش روم از زیر یوغ یک نقطه تحقیرآمیز و دردناک در تاریخ روم بود که تأثیر عمیقی بر روحیه و انگیزه اونها گذاشت. در پی این رویداد رومی ها 5 سال فرصت داشتند تا ارتش خودشون رو اصلاح کنند و در این مدت سیستم نظامی خودشون رو بازنگری کردند. این اصلاحات شامل ارتقای استراتژی ها، تاکتیک های جنگی و سازماندهی بهتر ارتش بود که در نهایت باعث تقویت توانایی رزمی و هماهنگی نظامی اونها شد. بعد از پایان آتشبس 5 ساله رومی ها دوباره به میدان برگشتند و برتری خودشون رو بر سمنایت ها تحمیل کردند. سمنایت ها بعد از شکست های گذشته سال 298 قبل از میلاد در آخرین تلاش خودشون برای جلوگیری از قدرتگیری بیشتر روم یک ائتلاف بزرگ با دیگر دشمنان رومی از جمله اتروسکی ها، اومبری ها و قبایل گال شمالی مثل قبیله سنین تشکیل دادند. این اتحاد به عنوان آخرین امید سمنایت ها و متحدانشون برای مقابله با گسترش روم در ایتالیا بود و هدفش بازپسگیری سرزمین‌های از دست رفته اونها و جلوگیری از تسلط کامل روم بر ایتالیای مرکزی بود. گال‌های شمالی که پیشتر هم حملاتی رو به روم انجام داده بودند به این اتحاد پیوستند تا فشار بیشتری به روم وارد بکنند. با این حال علی‌رغم تلاش‌های گسترده و نیروی نظامی زیاد این اتحاد نتونست مقابل رومی ها ایستادگی بکنه. روم با بهره‌گیری از اصلاحات نظامی و استراتژی های جدید تونست پیروز بشه و روند تسلط خودش بر منطقه رو ادامه بده. رومی ها در جریان جنگ های طولانی مدتشون با سمنایت ها به منظور بهبود ارتباطات و تحرکات نظامی جاده آپیا یا ویا آپیا رو ساختند. ساخت جاده آپیا در سال 312 قبل از میلاد آغاز شد، زمانی که رومی ها درگیر جنگ دوم سمنایت ها بودند. این جاده به دستور آپیوس کلودیوس که یکی از سیاستمداران برجسته رومی بود ساخته شد و به نام او نامگذاری شد. این جاده در ابتدا از روم به شهر کاپوا در جنوب ایتالیا کشیده شد، اما بعدها تا بروتیوم محل کنونی بندر بروسیو گسترش یافت.
شکست سمنایت ها نه تنها اونها بلکه دیگر قبایل و شهرهای ایتالیا رو هم تحت کنترل روم در آورد و مقدمه‌ای برای گسترش بیشتر روم در دهه‌های بعدی شد. رومی ها بعد از پیروزی سمنایت ها در سال 290 قبل از میلاد تونستن بسیاری از شهرها رو به قلمرو خودشون اضافه کنن و در برخی از این شهرها شهروندانی بدون حق رأی ایجاد کردند. بعد هم ارتش‌های خودشون رو توی اون مناطق تازه فتح شده مستقر کردند و به مستعمره سازی در اون مناطق مختلف ادامه دادند. این تقریباً 50 سال شامل 3 جنگ سمنایت و جنگ لاتین ها باعث شد که رومی ها سخت‌تر و با تجربه تر بشن و به تدریج بر ایتالیای مرکزی مسلط بشن. داستان تاریخ روم و گسترش سیطره جمهوری روم بر سرزمین ها رو همینجا نگه داریم و بقیه داستان رو در ویدیوهای بعدی براتون خواهم گفت. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. اگر اینطوره حتما کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک بکنید لطفاً و کامنت بگذارید، ترجیحاً به زبان انگلیسی، و کامنت های فارسی هم خیلی خوبه، خیلی قوت قلب و انرژی میده. البته من از نظر اون قوانین یوتیوب میگم که کامنت انگلیسی بگذارید. فکر کنم دیگه خودتون که یوتیوب باز هستید میدونید همه این چیزا رو. و امیدوارم که هممون در سایه خرد و آگاهی باشیم.